هفته معاصر ایران رو تبریک تشکر می‌کنم که اینجا اومدم و ایشون تازگی از ایران برای شرکت در جلسه شعر زنان در کنفرانس مسا در شهر سن آنتونیو به دعوت ما و بنیاد فرهنگی فرش تشریف آوردن. و نهایت خوشبختی ماست که امروز در جمع ما تشریف دارند. شبی از شبها در یک شب شعر حافظ قرار بود که در مجلس شعرخوانی بکنه و قرار بود که یک غیر شاعر رو معرفی بکنه. من نمیدونم که حافظ در زمان خودش اساساً احتیاج به معرفی داشت یا نه، ولی مشکلی که اون معرف داشت همچنان برای من هم باقی است. در نتیجه من در حد فاصل همه آشنایی ها و شور و شوق شما و اشعار خانم سیمین بهبهانی صدایی گذران هستم برای خوش آمدگویی به شما و به خانم سیمین بهبهانی. خوش آمدید که دل بسپارید به شعر. در این دوران گذران صدای من و با حضور شاعر گرامی معاصر خانم سیمین بهبهانی، شاید موقعیت بد نباشه که ما تکلیف خودمون رو با حروف همصدا مثل سین، سه سنخته و سال هم روشن بکنیم. یا اونا تکلیفشون رو با ما روشن بکنن، یا شما تکلیف اونها رو با ما روشن بکنید، و اگر هم تکلیفی روشن نشد، ما پوزش میتلیم. سال هاست که خانم سیمین بهبهانی شاعر بلند آوازه است. عشق ایشان به شاعری و تداوم این عشق باعث شده تا پس از سالها در بعد از ظهر این چنین در محیطی خارج از ایران باز همه دور هم جمع شدیم و بخواهیم در تجربه های احساس شاعری که با توانایی بسیار تجربه های احساس ما را هم به زبان شعر بیان کرده سهیم شدیم. به گفته ایشان باور نمی کنیم، اما در موشت ها ستاره دارد، ترگیز نور می تراود انگوشت ها چون می فشارم. تحیز نور می تراود از هر شیار فسفورینش، سیما به سبز می درخشد در استخوان شیشه بارم. در موشت ها ستاره دارم، می خواهمش کس ندوزدم. خانم سیمین بهبهانی در تهران متولد شدند و در ایران زندگی کنند. ایشان دو پسر و یک دختر دارند و شوهر دوم ایشان آقای منوچهر هوشیار 7 سال قبل فوت کردند. به یاد ایشان خانم بهبهانی کتاب آنلاین مرد همراه هم را در سال 1369 چاپ کردند. به یاد ایشان سرودند. تحصیلاتشان را در دانشکده حقوق در رشته حقوق قضایی به اتمام رساندند و قصد داشتند که راجع به زنان تحقیقاتی بکنند، اما شعر و ادبیات چیره شد و به گفته ایشان دیدم که برای کار قضایی ساخته نشده است. برای 29 سال دبیر ادبیات فارسی در دبیرستان‌های نوربخش، شیرین و آموزش بودند و با رادیو همکاری داشتند و برای مرضیه، دلکش، گلپایگانی، زیرج، کوروس فرهنگزاده و برنامه گلها ترانه می‌سرودند. اولین کتاب ایشان به نام ستار شکسته است که در سال 1329 یعنی 40 سال پیش چاپ شد و کتاب های متعددی بعد از اون به نام های جای پا، چلچرا، مرمر، خطی ز سرعت و از آتش، دشت ارجن، گزینه اشعار، آن مرد، مرد همراه هم چاپ شدن. گزینه اشعار ایشان که این کتاب هست که در آمریکا هم تجدید چاپ شده برای مشتاقان شعر ایشون در خارج برای فروش آماده هست. این کتابی است که در آمریکا دوباره چاپ شده. شما و این هم شاعر عزیز ما خانم سیمین بهبهانی به حق در
دانش ها ستاره دارد. حق طلبی آخر نکم ز مرغ شبی
دیوار خاموشی بشکن، گلبانگ یار یار بزن، در گیر و دار شورش تن بشکن، بدر ز ریشه بکن، دل را بکش ز سینه برون، بر در کوچه دل را بکش ز سینه برون، بر فرق انتظار بزن. نه این دل فضول تو را، نه این دل فضول تو را، افزون بود شکنجه روا، گوشش بکش ز خانه ببر، در کوچهش بدار بزن. نه نه مباد این به جنون، کین شب چراغ آتش و خون، طرفه است زو بساز نگین، بر تاج روزگار بزن. نه نه گل است این دل تو، زیبنده همایل تو، سنجاق کن شلال برو، بر دوش و بر به کار بزن. نه نه نگاه دار ولی، نه نه نگاه دار ولی، میاد چون رسید دلی، چون مرغکی شکار شده، بر نیزه سوار بزن. خب من از دیار جنگ میام و هیچ نمیخواستم که جنگ باشه. پیش بینی میکردم روزگاری که اونهایی که طرفدار جنگ هستم خطا میکنم، و این شعر مال اون روزگاری. غالبا میگفتم که جوانها جنگ میخوان، ولی ما که سنی از اون رفتیم میدونستیم خطا است. ای کودک امروزین، دلخواه تو گر جنگ است، من کودک دیروزم، که از جنگ مرا ننگ است. این تاریخش اردیبهشت 59 با تاریخ پیشین. ای کودک امروزین، دلخواه تو گر جنگ است، من کودک دیروزم، که از جنگ مرا ننگ است. زان روز که عالم را در خون و جنون دیدم، زان روز که عالم را در خون و جنون دیدم، فرهیختن از جنگم سرنامه فرهنگ است. آری نکند یارا با خاربن و خارا، پایی که بیابانش فرسوده به فرسنگ است. زین قوم برادر کش، از دیدن خون سرخوش، اقوال مگو با من، امروز دلم تنگ است. تا چند توان گفتن کین پنجه و انگشت است، تا چند توان دیدن کین ساعد و آرنگ است. بر کرکس و بر کفتار خوش می رود این رفتار، تا پشت فراوان است، تا مرده فراکنگ است. نالیدن مجروحان همخوانی آواز است، جان کندن مقتولان هم رقصی آهنگ است. نرمای تراوت‌زا در قلب طبیعت کو، تنها اثر از رویش فرش خزه بر سنگ است. تطهیر به آبش کن، خوشبو به گلابش کن، با خون نتوانی شست آن را که ز خون رنگ است. از شکر ولاتخلقو غافل شدنت اینک، کفران تنف کندن در مهلکه جنگ است. با همه این ها که میخواستیم، یعنی سلام نمیدیدیم، شروع ما نمیخواستیم اما هست. ما نمیخواستیم
مبادا جنگ. گفته بودم که آن مبادا جنگ، دیدم اکنون که آن مبادا هست. خصم چون ساز کج مداری کرد، کی دگر فرصت مدارا هست. این وطن جان ماست، با دشمن مگذارید جان ما تا هست. آتش افزارتان به نامی زد، آتش افروز و آتش افزا هست. خود گرفتم نبود بو که مباد چنگ و دندان و سنگ و خارا هست. دست یازید تا توان باقی، پای دارید تا که یارا هست. ای عقابان آهنین پر و بال، ای عقابان آهنین پر و بال، خود ز پروازتان چه پرواز هست. ای عقابان آهنین پر و بال، خود ز پروازتان چه پرواز هست. من وسط این شعر قطع میکنم، مجده به شما میکنم که شاعر گرامی کشور من آقای احمد شاملو.
نام ایران بود شناسه من، این چنینم جهان شناسا هست. زنده و مردم به دل پاک هست، غیر از اینم کجا پذیرا هست. استخوان پدر نهان اینجاست، تن مادر به بود تنها هست. خانه تفریم دبستانم، یادگاران خاطر آرا هست. همت آباد و باغ ملی و عرد، دایه و بازی و تماشا هست. وان نقاره که می زدن به شام، وان نقاره که می زدن به شام، باز در گوش من به قوا هست. وان که اول کلام عشق سرود، گرچه اکنون دگر نبرنا هست. تو آن مشهد شریف امام، اشک خاموش زبان گویا هست. دل که همچون کبوتران به تفاق، در تفش بود و نیز حالا هست. درد بسیار آن جزامی کور، شرم ناچیزی هدایا هست. وانگه آرامگاه فردوسی، آن عظیم عزیز بارا هست. خاک آن نظم آسمان پیوند، فارغ از هر گزند برپا هست. از وطن او بلند آوا بود، وطن از او بلند آوا هست. شهر شیراز و موسم گل سرخ، سعدی و حافظ و مصلا هست. شب کارون و آسمانی صاف، که در او هر ستاره پیدا هست. تبرستان و بیشه ها انبوه، کوه و آینش ز دریا هست. خیلی یاران اگرچه رفته بسی، بیشتر مانده پای بر جا هست. ای وطن، با تو بستم عهدی، جانم از آن توست تن تا هست. شعر و شور و سرورم اینجا بود، تخت و تابوت و گورم اینجا هست. ای عزیزان، امید فتح شماست، در دلم هیچ اگر تمنا هست. شب اگر وحناک و تاریک هست، روشنی های صبح فردا هست. پس اگر با نشان پول حجیز، با شما آیت سیاسیار هست. تازیانه به سرخی خون دویده،
همگی راهشان کرد صلیب و اسب و قبا. هنوز بوزینگان را نشاط تقلید تازی است، چناب هنجار اخبار چه بی حقیقت ادا. نه انتظار است با ما که قرنها دار خواهیست، نه انتظار است با ما که قرنها دار خواهیست. کجاست آن شخص سواری که آید از ناکجا؟ شلوار تا خورده دارد مردی به یک پا، شلوار تا خورده دارد مردی به یک پا ندارد. خشم است و آتش نگاهش، یعنی تماشا ندارد. رخسار میتابم از او اما به چشمم نشسته، بس نوجوان است و شاید از بیست بادا من. بادا که چون من مبادا 40 سال رنجش پس از این. بادا که چون من مبادا 40 سال رنجش پس از این. خود گرچه رنج است بودن بادا مبادا ندارد. با پای چالاک پیما دیدی چه دشوار رفت
حضورش حاجت به امضا لبخند مهرم به چشمش خاری شد و دشنه‌ای شد این خوی گر با درشتی نرمی تمنا ندارد هر چهره سرد و خشکش پیدا خطوط ملال است گویا که با کاهش تن جانی شکیبا ندارد گویم که با مهربانی خواهم شکیبایی از او هم دشته هم مادرانه گیرم که پروا ندارم رو می کنم سوی او باز تا گفت و گویی کنم ساز رفته است و خالی است جایش مردی که یک بار پایان جنگ و قبول قهرمانی. ما
که ناشادیم، ناشاد خرسندیم. دستی به خون شستیم، دستی ز خون شستیم. بر این دو بی حاصل با گریه می‌خندیم. شد 8 سال اما معنا ندانستیم، کودک صفت فارغ از چون از چند. در باغ چون کولاک هر ساق دشکستیم، از چلچراغ تاک هر کوچه بردمیم. گر سبز بختی بود، سرکش درختی بود، از شاخ دشکستیم، از بن برافکندیم. جنگ آرزومندی نکبت به بار آورد، اینک پشیمان وار صلح آرزومندی. سرها و پرها را از تن جدا کرد، و از عافیت جویی در کار پیوندی. پرواز خواهد کرد یا زنده خواهد شد، این پر که می دوزید، این سر که می بندید. چشمش دو دانه انگور از گوشه ها جدا مانده، دست زمان صد خم خون از این دو دانه افشرده. دیوانه پاک دیوانه، و از خلق و خویش بیگانه. گیرم برد جهان را آب، او خوابش از جهان. بی اختیار و بی مقصد با باد رفت این کاشاک، خاموش و مات و سرگردان، بی گور مانده این مرده. یک جفت اشک و نفرین را، سرباز مرده پوتین را آویزه کرده برگردن، بندش به هم گره خورده. گفتم که چیست این معنی، خندید و گفت برزندم، تفلک نشسته بر دوشم، پوتین برون نیاورده. به صف تو میزنم اگر چه با استخوان.
بینم از تو گل به میل نسل جوان تو، دوباره میشویم از تو خون به سیل عشق روان، دوباره یک روز روشنا سیاهی از خانه میرم، به شعر خود رنگ میزنم ز آبی آسمان، اگر چه صد سال مردم به گور خود خواهم ایستاد که بردارم قلب اهرمن به نعره آنچنان، کسی که عزم رمیم را دوباره انشاء کند به لطف، چو کوه می بخشدم شکوه به عرصه امتحان، اگرچه پیرم ولی هنوز مجال تعلیم، اگر بود جوانی آغاز می کنم کنار نوباوگان، حدیث حب الوطن ز شوق بدان روش ساز می کنم که جان شود هر کلام دل چو برگشایم دهان، هنوز در سینه آتشی به جاست از تا به شعلش گمان ندارم به کاهشی ز گرمی دودمان، دوباره می بخشیم توان اگر چه شعرم به خون نشست، دوباره می سازم به جان اگر چه بیش از توان.
جمع کمال و نقصان زان صحنه آرایان بود، عین دریغ و تحسین آن تماشایشان. من زادم اینان را، در خاطرم می بالد رؤیای نوزادیشان، لبخند رؤیایشان. در چشم من می جنبد گهواره خردیشان، در گوش من می پیچد آهنگ لالاییشان. لالایی گویم و خوابت کنم من، لالایی گویم و خوابت کنم من، غلام شاد مهرابت کنم من. گدای کوچه را نانت روا باد، پلنگ بیشه را تیرت سزا باد. الا من گوله ابریشم من، چو پرده در وثاقم محرم من. الا مرواری من سرمه من، به سر دست قبای ترمه من. تمشک وحشی شیرین تردم، تو را من با خدای خود سپردم. پرستاری کنم تا پا بگیری، پرستاری کنم تا پا بگیری، شبیش امشادی و بالا بگیری. بلا دورت که از بالا نیفتی، کشی سر بر فلک از پا. می رفتم و می خواندم لالایی و شعرم، بیگانگان با سودا، من مانده سودایی شد. می رفتم و آوازم با حقحقی از بغضی، صد بوسه می زد بویی بر پای. Thank you.
همه شما را در وطن بدیم. احمد شاملو شب عشق انتظارم ری گل سفید شکفت و سحر دمی شهاب یاد تو در آسمان خاطر من پیاپی از همه سو خط زر کشید ز بس نشستم و با شب حدیث غم گفتم ز قصه رنگ من و رنگ شب پریخ به وقت مرگم اگر تازه می کنی دیدار به هوش باش که هنگام آن رسید بیا به بام های کسان می برم گمان که توی دلم ز سینه برون شد ز بس تپید نیامدی که فلک خوشه خوشه پروین داشت کنون که دست سحر دانه دانه چید امید خاطر سیمین به شکسته توی برابر
دیگر یاد نیست. روی پریوار بود آینه اما نبود، روی پریوار بود آینه اما نبود، آینه اکنون که هست روی پریوار. زلف سیاه‌کار من بس که گرفتار سوخت، توده خاکسترش ماند و خریدار نیست. خیل وفا پیشگان از بر من رفتند، مانده هوادار من آن که وفادار نیست. حلقه به گوشان چرا ترک ادب گفتند؟ حلقه به گوشان چرا ترک ادب گفتند؟ جز همه انکار من آن همه را کار نیست. گفتمشان میبرم تا بفروشم به غیر، بنده بیشرم را رونق بازار نیست. ای غم بسیار من، یار من و یار من، باش که در دار دل غیر تو دیار نیست. لحظه چو گم شد مجموع خواب روان را به جوی، صورت تکرار هست معنی تکرار نیست. بس کنم این گفته را، گفته آشفته را، خفته ای و خفته را گوشت و گفتار. خواهر خانم سیمین بهبهانی
محو شرکت کردن فقط به خاطر شنیدن اشعار سیمین جون آمدن و من یه قطره هستم در مقابل دریای فضیلت و دانش سیمین و هیچ وقتم خودم رو شاعر نمیدونم. اگرم شعر میگم فقط به خاطر دل خودم میگم. آمادگیم اصلا نداشتم. خیلی ببخشید. اگه حافظم یادم کنه یه شعری در یه روز باهایی که دخترم پیمانه از دبیرستان برمیگرد یه شاخ گل نرگس برای من برمکان آورده بود و من از این شاخ گل نرگس دخترم الهام گرفتم و این شعر رو ساختم به حضور عزیزان تقدیم میکنم. عزیزم دختر دردانی من، عزیزم دختر دردانی من، شراب زندگی پیمانی من، امید مادر و جان برادر، سهی سرو قشنگ ناز پرور، پدر را مایه لطف و امیدی، به مادر روحی از شادی تو، خود زیبا گلی در این زمانه چو گلهای بهاری شادمانه، طلوع روشن صبح بهاری، شکوفا غنچه بر شاخساری، چو دادی شاخه‌ای نرگس به دستم، میان باغی از شادی نشستم، ز دیدار تو شاد و شادمانم، زبان توی صبح سپید زندگانی، توی صبح سپید زندگانی، بهاری از بهاران جوانی، اگر پیری مرا از ره رسیده، جوانی را ز شاخ اگر تن سرد و دل دریای خون است، هنوزم شادی از غم‌ها فزون است، که دارم چون تو سروی در کنارم، گلی باقی بهاری از تو دارم، منم یک قطره و دریای من تو، منم دنیای من تو تا هستی بهارت جاودان با دل و جانت چروکسارت جوان با. برنامه صبح
گفت هنرهای نمایشی است و عطر شعر و موسیقی. خیلی از همه شما نامید.